سلام دوستان و همراهان نسل بهتر. در این برنامه آموزشی گل رو داریم با استفاده از کاغذکشی. وسایل مورد نیازمون کاغذکشی هست در ابعاد 8 در 30 سانتی متر، کاغذ سبز برای ساقه احتیاج داریم به یک مستطیل به اندازه 7 در 32 سانتی متر و برای برگ کاغذرنگی سبز رو به اندازه 3 در 12 سانتی متر. یک مقدار سیم نازک و چسب احتیاج داریم.